در پرواز 1152 هواپیمایی ماهان از تهران به سمت بیروت بودیم که وقتی که در آسمان کشور سوریه بودیم یک جنگنده به هواپیمای حدود ماهان نزدیک شد و خلبان هواپیما به خاطر اینکه برخوردی با این جنگنده صورت نگیره ارتفاع پرواز رو به سرعت کاهش داد. همین باعث شد که تعدادی از مسافران این پرواز 1152 آسیب ببینم. شد یه هواپیمای بهش که آره همینجا نزدیک هواپیما شد و تعادل هواپیما به هم خورد، منم کلم خورد. یه جنگنده بود، یه هواپیما جنگنده قشنگ چسبیده بود به این هواپیما. تعادل هواپیما به هم خورد، پایین بالا پایین بالا. خدا به رومون نگاه کرد. اگه خودم همچین با سر خوردم بالا اینجا بالا. هواپیما بالا پایین شدش، بعد سر من خورد این بالا باعث صندلی منم اینجا شکست. صندلی دست منم حتی اینجا خط افتاده. بعد یه دسته از سمت راست نگاه کردم دیدم یه خلبان یه جنگنده داره اونجا رد میشه. احساس کردیم که از اون جنگنده است، احتمالاً برای بالا پایین. خیلی